بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين. أما بعد، فنتابع درسنا من كتاب شرح الأصول الثلاثة لفضيلة الشيخ العلامة عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله تعالى، والمتن لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى. بعداً درس خود را دوام دهم از کتاب شرح سه اصلی شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب بن سلیمان بن علی رحمه الله تعالی. این کتاب را یا که گویم این متن را شرح دادگی کس شیخ عبدالعزیز بن عبدالله راجحی که امروز مفتی عربستان سعودی است حفظه الله تعالی. المرتبة الثانية الإيمان. مرتبه دوم ایمان است. مرتبه دوم ایمان است، یعنی که دین از سه مرتبه عبارت باشد. مرتبه یکم اسلام است و مرتبه دوم ایمان است و مرتبه سوم احسان است. امروز ما به مرتبه دوم رسیدیم از این کتاب. مراد از این مرتبه دوم یا که رتبه دوم، زینه دوم ایمان است. صاحب متن شیخ الاسلام می‌فرماید و هو بضع و سبعون شعبه، یعنی ایمان این هو ضمیر است. ضمیر در زبان تاجیکه به معنای جانشین های شخصی یا که جانشین شخصی است و همان، یعنی که ایمان از 70 چند شاخه عبارت است. اساساً کلمه بضع از 3 تا 9 میگویند. از 3 تا 9 یا 73 یا 79، یعنی ایمان عبارت از 73 تا 79 شاخه بود است. فاعلاها قول لا اله الا الله، از همه والاترین و بالاترین شاخه های ایمان که یگان شاخه آن را دریافت کرده نمیتواند یا که به اون شاخه رسیده نمیتواند، این گفتنی لا اله الا الله است. و معنای لا اله الا الله طوری که در دیگر جا گذاشتیم، در درس‌های گذشته، لا معبود بحق الا الله، یعنی یگان معبودی بر حق نیست جز الله. و ادناها اماطة الاذى عن الطریق، و از همه یعنی پایانترین شاخه های ایمان این برطرف کردن یگان آزار و یگان اذیت، یگان ضرر است از راه. یعنی که اگر در راه یگان چی باشد که وی گذرنده ها را مانع می شدگی باشد، گرچنده که همون گذرنده حیوان هم باشد، اگر شما همون چیزی آزار را برطرف کرده، این هم یکی از شاخه های ایمان است. گرچنده که شاخه پسترین ایمان باشد هم، ولی دلالت به آن میکند که همین کس ایمان دارد. والحیاء شعبة من الایمان، حیا شاخه از شاخه های ایمان است، یعنی حیا هم از ایمان بوده است. اگر همین جمله را، این البته از حدیث گرفته شده است، شاید که خودش شارح در همینجا فهمانده باشد در یکونجا در شرح، اگر همین عباره شیخ الاسلام شما اهمیت دهید، ایمان از 3 چیز عبارت بوده است: به زبان گفتن و به قلب اعتقاد کردن و به عضوها چیکار کردن، یعنی انجام دادن ایمان میگویند.
مثلا قول لا اله الا الله، گفتن لا اله الا الله، دیدید این قول است. و برطرف کردن یگان اذیت و آزار را از راه، این عمل شده ایستاده است. و حیا یک چیز هست که او را به چشم دیده نمی شود و به زبان او را گفته نمی شود. حیا این در قلب می شود که ثمره او، نتیجه او بعد نمایان می شود در عضو، در حرکت و در سخن و هکذا. این حیا شاخه از ایمان است. معلوم می شود که این در قلب است. انا معلوم می شود که ایمان از چی بود عبارت بود است؟ از گفتن و از اعتقاد کردن و از عمل کردن. و ارکانه 6 و رکنهای ایمان 6 تا می باشد. یعنی رکن یک پایه را میگویند که یک استون و اساس را میگویند که به وی یگان چیز بنیاد کردن نمی شود. رکنهای ایمان 6 تا می باشد. یکم ان تؤمن بالله، و الله ایمان می آوری، یعنی که با تمام انواع توحید، یعنی که با بودنی الله سبحانه و تعالی، با توحید ربوبیت و با توحید الوهیت و با توحید اسما و صفات ایمان می آوری، و با فرشتگانش ایمان می آوری، و کتبی و با کتابهایش ایمان می آوری، و رسول و با رسولانش، و الیوم الاخر و با روز آخر ایمان می آوری، و تؤمن بالقدر خیره و شره و با تقدیر نیکی و بدیش ایمان می آوری. این را چی میگویند؟ یعنی رکنهای 6 گانه ایمان میگویند که در حدیث اومده است. این حدیث امام مسلم از حدیث عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما روایت میکنند. و دلیل علی هذه الارکان السته قوله تعالی، اگر پرسند دلیل به این 6 رکن ایمان چیست؟ شما میگید که قول الله سبحانه و تعالی است، آنجا که در قرآن در سوره بقره در آیت 177 چنین میفرماید: لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. در اینجا یعنی که 5 تا در این آیه کریمه 5 تا رکن چه ذکر شد. یعنی بر، نکویی یا که نکوکاری از آن عبارت نیست که شما در هنگام گزاریدن نماز متوجه به مشرق باشید و یا که مثال متوجه به مغرب باشید، بعد این را چه باعث بحث قرار دهید که مثال وقتی که یک مدتی معین 16 ماه یا که 17 ماه مسلمان ها به فرمان از پروردگار عظیم الشان به جانب بیت المقدس نماز خواندن و بعد از آن تحویل قبله شد رو به کعبه نماز آوردن، نماز گزاریدن. بعد از آن یهودی ها در فتنه و در دسیسه چیکار کردن؟ فتنه و دسیسه ها خیزاندن که چی میشد که یک روز این طرف نماز خواندن و یک روز دیگه اون طرف امیخل. بعد از اون آیت نازل شد که بر یعنی نکوی اساسا از این عبارت نیست که فقط شما متوجه به طرف مشرق باشد یا به مغرب، ولکن البر، ولی نکوی از آن عبارت است که کسی ایمانی به الله داشته باشد و ایمانی به روز آخر داشته باشد و الملائکتی و به فرشتگان ایمان داشته باشد و به کتابها ایمان داشته باشد و به پیغمبران ایمان داشته باشد. یعنی کسی که ایمانی به الله دارد و ایمانی به این دیگر رکنها داشته باشد و بحث نمی کند همون عبادت آن عبادت است که همون را الله سبحانه و تعالی فرموده است. وقتی که به طرف بیت المقدس نماز خواندن و هم فرمان الله بود، بعد از آن که رو به طرف بیت الله که آوردن، اکنون همین روزه حکم را عمل کردن. این است نکویه. و دلیل القدر قوله تعالی، اکنون 6 رکن را در آیه مستقل می آورد. می فرماید که دلیل تقدیر قول الله حق سبحانه و تعالی آنجا که می فرماید ان كل شيء خلقناه بقدر، هر آینه ما تمامی چیز را
آفریدیم به تقدیر، یعنی یگان چیزی نیست که وی از تقدیر ما بیرون باشد. میفرماید الله سبحانه و تعالی در سوره قمر آیه 49. شارح میفرماید حفظه الله تعالی هذه المرتبة الثانية من مراتب الدين، این است دویم رتبه از رتبه های دین. قلنا ان الدین 3 مراتب، ما در درس های گذشته گفتیم که به درستی دین از 3 رتبه، از 3 زینه عبارت است. المرتبة الأولى الإسلام والمرتبة الثانية الإيمان، مرتبه یکم از اسلام عبارت است و مرتبه دوم که درس ما از امروز این ایمان است. اکنون ایمان چیست؟ شارح می‌فرماید که والایمان هو تصدیق و اقرار بالقلب و اقرار باللسان و عمل بالقلوب و بالجوارح. ایمان این تصدیق کردن است، این اقرار شدن است با قلب و اقرار شدن است گویم با زبان و عمل کردن است با قلب و با یعنی که عضوها. یشمل 4 اشیاء، یعنی ایمان 4 چیزه شامل می شود یا که در بر می گیرد. التصدیق بالقلب والاقرار هذا من الایمان، یعنی به قلب تصدیق کردن و اقرار شدن این است از ایمان. و یشمل الاقرار باللسان و هو التلفظ به، یعنی همچنین در بر میگیرد ایمان چی را؟ به زبان اقرار شدن را. این را چی میگویم به زبان اقرار؟ مراد از آن که به زبان اقرار شدن یعنی به زبان وردی زبان کردن یا که گویم تلفظ کردن. و یشمل اعمال القلوب، همچنین ایمان در بر میگیرد عملهای قلب را، من الخشیة والخوف والرغبة والرهبة والمحبة والرجاء. در عملهای قلب چیا داخل میشوند؟ ترسیدن، خوف بردن، رغبت کردن، هراسیدن، محبت بستن و امیدوار شدن. اینا چی میگویم؟ اینها اعمال قلبی باشند. ما گفتیم که هر چیزی که به زبان او را یعنی که تلفظ کردن نشود و به عضوها آن چه قپیدن نشود و در عمل قلب داخل می شود. و یشمل اعمال الجوارح من القلب، یعنی و در بر می گیرد ایمان عملهای چرا؟ عضوها را از قلب، مثل الصلاة والصيام والزکات والحج، و مانند نماز و روزه و زکات و حج. اینها عملهایی می باشند که البته در اینجا قلب یعنی که شریک می باشند و عضوها نیز و زبان نیز چه شریک می باشند در انجام دادن این انواع عبادت ها. اذن الایمان یشمل اعتقاد القلب و یشمل الاقرار باللسان و یشمل اعمال القلوب. نعم، این هنگام معلوم شد است که یا که اکنون معلوم شد که ایمان در بر میگیرد اعتقاد قلب را، در بر میگیرد به زبان اقرار شدن را، در بر میگیرد عملهای قلب را و اعمال الجوارح و در بر میگیرد عملهای عضوها را. کل هذا من الایمان، همه اینها از ایمان می باشد. دیدید؟ والایمان هو 70 شعبه، ایمان این عبارت از 70 و چند شاخه است. البضع من ثلاثة الى 9. بضع گفته یک عدد را بگون که از 3 تا 9 می باشد، طوری که در اولی درس گفتم. یعنی فوق 70 من 73 الى 79 شعبه. از این معلوم شد که شاخه های ایمان از 70 بالا می شده است، یعنی از 73 سر شده تا 79 شاخه بوده است. و اعلاها قول لا اله الا الله، از همه والاترین و بلندترین یعنی که شاخه های ایمان این گفتنی لا اله الا الله است، یعنی یگان معبود بر حق نیست جز الله. باید که نمی طوری این معنی داده شود، نمانند حزب که جماعی تبلیغا که لا خالق لا رازق الا الله. این خطا است. اگر معنای لا اله الا الله معنای آفرنده نیست، روزی دهنده نیست میشد، یعنی که کافرها
همه تصدیق میکردند و ابو طالب که همه که پیغمبر علیه السلام است که به او پیشنهاد کرد گفتن لا اله الا الله را، او ایبا کرد، نگفت، زیرا آنکه معنای لا اله او لا خالق نیست، زیرا آنکه لا خالق گفتن این خالق بودن الله سبحانه و تعالی، روزی دهنده بودن الله سبحانه و تعالی، این در توحید ربوبیت داخل می شود. توحید ربوبیت را تمام کافرها اعتراف می کردند، تمام مشرکها اعتراف می کردند. اما اون تفسیرهایی که بعضی مثال گیریم جاهلهای خصوصا حزبی ها، یعنی که چه میگون که لا اله الا الله نیست خدای مگر خدا، این یک بیعقلی، بیفراستی و جاهلی است که سبحان الله، یعنی که حزب تشکیل کردن این یک گویا که یک جماعی بزرگ را تشکیل کردن، گویا که خلق روبرو به حکومت آوردن و حکومت اسلامی کردن و گویا که مردم تحت این یعنی که اسلامی ساخته اشون حکمرانی کردن است. اگر عقیدهشون این خیل باشد و در مد اول و آینده چی می شود الله سبحانه و تعالی خودش نظم دارد. و ادناها اماطة الاذى عن الطریق، و از همه پایان ترین طبقه یا که بگیم زینه یا که بگیم شاخه ایمان این برطرف کردن یگون آزار و یگون اذیت است از راه. والحیاء شعبة من الایمان، حیا هم شاخه از شاخه های ایمان است. قریب که در یگون حزبی دیده نمیشه حیا را، باور کنید قریب که در یگون حزبی آداب دیده نمیشه، آداب رعایت میکنه فقط بین یکدیگرشون. وقتی که از حزبشون بیرون باشه در ابتدا حیا و یعنی که ماربازی و دیگه هر خیل فتنه ها را هر خیل فریب و نیرنگ و ماربازی هاشون کردن میگیرن. بعد از که میبینن که یعنی که زورشون نمیرسه، یعنی که علم ندارن، معرفت ندارن، بعد چیکار میکنن؟ بعد خصلت انسانی میبرند و به خصلت حیوانی میگذارن. ولا ایمان بدع و 70 شعبه، ایمان از 70 و چند شاخه عبارت بوده است، یعنی از 70 زیاد بوده است شاخه های ایمان. و هذا ما اخذ من حدیث ابی هریره رضی الله عنه رواه البخاری، این را از کدام جا گرفته؟ از شیخ الاسلام، این را گرفته شده است از حدیثی که او را ابو هریره رضی الله عنه روایت میکند و این را در کتابش امام بخاری ثبت کرده است یا که بگیم کتابت کرده است. ابو هریره نام اصلش عبدالرحمن بن صخر الدوسی رضی الله عنه می باشد که از همه بیشترین صحابه ها می باشد از روی یعنی که روایت حدیث. وقال وفرمود الایمان بدع و 60 شعبه، پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که ایمان از 70 از بدع و 60 شعبه. این دیگر روایت است. یک روایت آمده است که از 60 چند شاخه عبارت است. این روایت بخاری از ابو هریره روایت میکند. و فی روایت مسلم، در روایت مسلم چنین آمده است که الایمان بدع و 70 شعبه، ایمان از 70 چند شاخه یعنی که عبارت میباشد. نه. فالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم جعل الإيمان فوق 70 شعبة، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایمان را از 70 شاخه زیاد قرار داد. اعلی هذه الشعب کلمة التوحید، از همه بلندترین شاخه های این ایمان که ما باید که نسبت و بیشتر و بیشتر اهمیت دیم این کلمه توحید است که متاسفانه اکثر مردم از این کلمه توحید بیخبرند. خیالشون فقط یک گفتن لا اله الا الله است. و اقلها اماطة الاذى عن الطریق، کمترین یعنی که شاخه های ایمان برطرف کردن یگون اذیت و آزار و ضرر میرساندگی چیز را از راه. نه. و بین الاعلى والادنى شعب متفاوته، در بین یعنی که شاخه های بلند ایمان و در بین گویم پایانترین شاخه های ایمان با شاخه های می باشند که متفاوته، یعنی که از یکدیگر فرق میکنند. اینش از ویش بلند و ویش از دیگرش بلند، یعنی
بعضی بعضها یقرب من بعض الشعب، بعضش یعنی از بعضی دیگر چی نزدیکی دارد. نعم. فمثلا الصلاة شعبه، مثلا نماز هم این شاخه است، و زکات شعبه، زکات هم شاخه است، و صوم شعبه، و روزه گرفتن هم چه شاخه ایمان است، و الحج شعبه، حج کردن هم نیز شاخه است، و بر الوالدین شعبه، و پدر و مادر نکویی کردن هم این شاخه است، و صلة الارحام شعبه، با خویشاوندان رفت دعا کردن این هم شاخه ایمان است، و الامر بالمعروف و النهی عن المنکر شعبه، امر به کارهای پسندیده کردن و از کارهای ناجوی بازداشتن نیز شاخه از شاخه های ایمان است که اکثر ملاها ما نمیدونن معروف چی است و نمیدونن منکر چی است. وای به حال هم خیلی ملایی که منبر پیغمبر علیه الصلاة و السلام گرفته بند کرده است. والحیاء شعبة من الایمان، حیا شاخه از شاخه های ایمان است. و کلها من شعب الایمان، تمام این چیزهایی که در بالا ذکر کردیم از شاخه های ایمان هستند. شعبة ای قلبیه من اعمال القلوب، یعنی شاخه است، یعنی حیا گویم یک شاخه قلبی میگوینه که به قلب من و شما سر و کاردار می باشد، به قلب من و شما کاردار می باشد از اعمال قلوب. الحیاء خلق داخلی، حیا این اخلاقی درونی است. حیا این اخلاقی و به ملایم سخنی کردن و اون یعنی که گویم که زبان شیرینی کردن این اون معنا ندارد که و حیا دارد. فهمیده؟ يحمل الانسان على فعل ما يزينه و يجمله. حیا یک اخلاقی داخلی است که در بنوت نمیگوید، در درون انسان است که انسان وادار میکند، انسان بیدار میکند، انسان هوشدار میکند، تیله میدهد به انجام دادن اون کارهایی که وی را زینت و آراسته میکند. و یبعده عن فعل ما یشینه، هذا هو الحیا. انسانی که حیا دارد همون حیا از داخلش او را چیکارش میکند؟ مجبورش میکند که دور شود از انجام دادن اون کارهایی که او را عیب و نقصاندار میگرداند. این را چی میگویند؟ حیا میگویند که از الله حق سبحانه و تعالی مسئله داریم که به این خصلت خوب ما و شما را یعنی که خصلت دار گرداند. قال المؤلف واركانه سته، يعني مؤلفي سي أصل شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان بن علي رحمه الله تعالى فرمود أن تؤمن بالله، أركان إيمان ششتو میباشد. أن تؤمن بالله و الله ایمان می آوری، و ملائکته و فرشتگانش ایمان می آوری، و کتبی و کتابهایش، و رسولی و رسولانش، و اليوم الآخر و بروز آخر، و بالقدر خیره و شره، و بتقدیر نیکی و بدش ایمان می آوری. نعم. اذن المرتبه الاولى الايمان بالله، این هنگام معلوم میشه که یکم مرتبه ایمانی به الله بوده است. المرتبه الثانيه الايمان بالملائكه، مرتبه دوم چی بوده است؟ مرتبه دوم ایمان به فرشتگان بوده است. المرتبه الثالثه الايمان بالكتب المنزله، ایمان آوردن است به کتاب‌هایی که از جانب الله سبحانه و تعالی به خلق نازل کرده شده است. المرتبة الرابعة الإيمان بالرسل، مرتبه چهارم ایمان به پیغمبران. المرتبة الخامسة مرتبه پنجم الإيمان باليوم الآخر، ایمان به روز آخر. المرتبة السادسة الإيمان بالقدر، ایمان آوردن است به تقدیر. این مرتبه ششم که ایمان می باشد. و هذا مأخوذ من حدیث جبریل، این از کجا گرفت شیخ الاسلام؟ شیخ الاسلام به دلیل گم نمیزند، شیخ الاسلام به دلیل گم میزند. فهمیدید؟ برای خاطر همین من و شما هم واجب است که هر سخنی میگویم بالخصوص عقیده باید که به دلیل گپ زنیم. دلیل قرآن می شود یا حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم. این را گرفته شده است، این رکنها را از حدیث مشهور جبریل لما سأل النبی صلی الله علیه و آله و سلم، وقتی که او سوال کرد، این حدیث به همین شما شناس است، وقتی که او سؤال کرد پیغمبر علیه الصلاة والسلام را از ایمان، فقال، پیغمبر علیه الصلاة والسلام
به سؤال او چنین جواب داد، فرمود الایمان ان تؤمن بالله، ایمان آن است که به الله ایمان می آوری و ملائکتی و فرشتگانش و کتبه و کتابهایش و رسوله و رسولانش و الیوم الاخر و روز آخر و تؤمن بالقدر خیره و شره، ایمان می آوری و تقدیر نیکی و بدیش. انامین می گویند که چه 6 ارکان، 6 رکن. نعم. الفرق بين أركان الإسلام وأركان الإيمان. از شما سوال میکنن که فرق چیست بین رکنهای اسلام و رکنهای ایمان؟ ارکان الاسلام الشهادتان، رکنهای اسلام از 2 شهادت عبارت می باشند که این هر 2 شهادت یک تا رکن می باشند. لا اله الا الله به محمد رسول الله نمی شود، چنانه که محمد رسول الله به لا اله الا الله نمی شود. الصلاة دویم رکن نماز است، و الزکات زکات است، و الصوم روزه است، و الحج و حج است. سبقت اینها گذشته. ارکان رکنهای ایمان، رکنهایی که ظاهری می باشند که ویها را مشاهده کرده می شود. یک کس نماز می خواند، یک کس شهادت می گوید، روزه می دارد و هکذا، مثل الصلاة و الزکات و الحج و مانند نماز و روزه و حج. ولكن ارکان الایمان اعمال باطنه، ولی رکنهای ایمان از اعمال عبارت می باشند که اینها را عملهای باطنی می گویند، یعنی که عملهای داخلی. ما یطلع علیها الا الله، جز الله به این عملها یگان کس اطلاع ندارد. الایمان بالله داخلی، ایمانی به الله این داخلی است. الایمان بالملائکه داخلی، ایمان به فرشتگان داخلی است. الایمان بالکتب داخلی، ایمان به کتاب ها داخلی است. و الایمان بالیوم الاخر باطنی، ایمان به روز آخر این باطنی است. الایمان بالقدر باطن، ایمان به تقدیر این چه باطنی است. نعم. ثم من اتى باركان الاسلام الظاهره واركان الايمان الباطنه فهو مؤمن. بعد از آن کسی انجام دهد رکنهای ظاهری اسلام را و رکنهای باطنی ایمان را، انا همون مؤمن است. و من اتى باركان الاسلام الظاهره ولم ياتي باركان الايمان الباطنه فهو منافق. و من اتى باركان الاسلام الظاهره، کسی که رکنهای ظاهری اسلام را بجا آورد، ولم یأتی بارکان الایمان الباطنه و بجا نآورد، ایمان نآورد با رکنهای ایمان که و یا باطنی می باشند و یا منافق می گویند. و فی الدرک الاسفل من النار، و از زمره کسانی می گردد که جایگاه ایشان در پایان ترین طبقه های دوزخ است، نعوذ بالله. و دلیل علی هذه الارکان السته، دلیل به این یعنی که 6 رکن ایمان قوله تعالی فی آیت البر، یعنی که قول الله تعالی طوری که در سری این درس گفتیم در اول درس، آیت بر است، یعنی لیس البر ان تولوا وجوهکم، نکویی از آن عبارت نیست که شما رو به طرف مشرق بیارید و المغرب و به طرف مغرب بیارید، ولكن البر من آمن بالله والیوم الاخر والملائکه والکتاب والنبیین. ولی نکویی از آن عبارت است که کسی یا که نکوکار از آن شخص عبارت است که وی ایمانی به الله، ایمانی به روز آخر داشته باشد و به فرشتگان و به کتاب ها و به پیغمبران ایمان داشته باشد. این از سوره بقره از آیت 177 گرفته است. هذه الآیه فيها 5 اصول. در این آیت شما 5 تا اصل می‌بینید. الاول ولكن البر من آمن بالله، ولی نکویی از آن عبارت است که کسی ایمانی به الله داشته باشد. هذا واحد، این یک است. و الثاني دوم اليوم الاخر، روزی آخر. و الثالث الملائکه، سیوم فرشتگان. و الرابع الکتب، چهارم کتاب ها. و الخامس النبیین، پیغمبران. این در این آیت 5 تا رکن ذکر شد. و بقی الرکن السادس، رکن ششم گفت شیخ الاسلام و دلیل القدر قوله تعالی، و دلیل تقدیر سخن الله تعالی است که در سوره قمر در آیت 49 چنین می‌فرماید
ان كل شيء خلقناه بقدر، هر آینه ما تمام چیز را به تقدیرش آفریدیم، یعنی یگان چیز از تقدیر الله سبحانه و تعالی خارج نمی باشد. این بود یعنی که مرتبه دوم ان شاء الله درس آینده مرتبه سیوم که عبارت از احسان می باشد میگذاریم. و صلی اللهم و سلم علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.